بس کسا خوشی نمیاد. بس برده شبال خلفا گشت یا تو نو بگم کی کار بوده باشه نه بار برما آسان گرفت. برما اولا خیلی. یکنیم قاشق از رویانه، یا قاشق از کارم. از اون طرف شده خواهیم یکنیم قاشق از روی سرگست. یکنیم قاشق از کارم نیم قاشق از این گریبا ورود ریچه چرا روزی زیاده تو میده خب قرآن اجازه جای نمازش ما رو بیشتر کنه از کارم هیچ طوری بده تو رو خود و قشنگ تو بعد نگم بشه واسه آوردی؟
باش بازار دست از تصاف کنیم ما یکی که تا کنیم بازار میده بعد چیه خواهی ما دیدم بخیر فقط شدن هست بسیار نفر تناس یادانه هست نه تناس یادانه هست یا برا از صفر نگرفته